سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد 16 مواد غذایی که توسط متخصصان تغذیه تایید شده که برای جلوگیری از تصلب شرائین مفید میباشد ویدیو رو براتون تهیه کرده ایم. خوردن یک رژیم غذایی غنی از غذاهای ضد التهابی و غنی از آنتی اکسیدان‌ها، کاهش مقدار شکر و جایگزینی غلات تصفیه شده مانند نان برای مقادیر کم غلات کامل مانند کینوا ایده عالی است. این روش غذا خوردن برای حفظ تعادل قند خون و در نتیجه جلوگیری از مقاومت به انسولین ایده عالی است و نشان داده شده که خطر تصلب شرائین و بیماری قلبی رو کاهش میده. نکته مهم این که باید به خاطر داشته باشید که حتی غلات کامل هم میتونن منبع قابل توجهی از کربوهیدرات باشن. بنابراین برای به حداقل رسوندن نوسانات قند خون این کربوهیدرات ها رو باید با چربی یا پروتئین سالم مصرف کنید. به عنوان مثال اگر یک گلوکومتر دارید میتونید سطح گلوکوز خون خود رو پس از خوردن غذا آزمایش کنید تا ببینید بدنتون کدام غلات رو بهتر تحمل میکنه. غذاهای زیر به دلیل فواید قلبی و عروقی اونها مورد مطالعه قرار گرفته و با حمایت از قند خون متعادل، کاهش وزن، مهار التهاب و کاهش کلسترول بد به باز کردن طبیعی عروق کمک میکنند. اولیش ماهی‌های چرب هستند. ماهی‌های چرب از جمله سالمون، ساردین و ماهی خالمخالی منبع قوی از چربی‌های امگا 3 هستند. چربی‌های غیر اشباع ضد التهابی قوی که اثرات محافظتی در برابر التهاب عروقی و تصلب شرائین دارند در حفظ سلامتی عروق بسیار مهم هستند. امگا 3 همچنین میتونه تجمع پلاکت‌ها رو کاهش بده و خطر لخته شدن خون رو از بین ببره. علاوه بر این تحقیقات نشان داد افرادی که بیشرفته میخورند کمتر در معرض ابتلا به تصلب شرائین بودند. شماره 2 دانه کتان میباشه. مصرف منظم بذر کتان با کاهش سطح قند خون و انسولین و بهبود حساسیت به انسولین در میان افراد دارای اضافه وزن و چاق مبتلا به پیش دیابت مرتبطه. تحقیقات اولیه روی حیوانات نشان میده که مصرف منظم کتان به توقف پیشرفت پلاکت آرترواسکلروتید کمک کنه. فقط به خاطر داشته باشید دانه‌های کتان کامل در طول هضم به طور کامل تجزیه نمیشن. برای بهره‌مندی کامل از اونها دانه‌های کتان آسیاب شده رو انتخاب و در یخچال نگهداری کنید. شماره 3 توت‌ها میباشن. توت سیاه، زغال‌اخته، تمشک و توت فرنگی در مورد سلامت شریان‌ها تاثیر زیادی دارند. این میوه‌های پررنگ سرشار از ترکیبات پولوفنل مانند کورستین و آنتوسیانین‌اند که اثرات ضد التهابی و آنتی اکسیدانی به لطف این ترکیبات و دوز خوب فیبر، مصرف توت با بهبود کلسترول بد، فشار خون و حتی کنترل قند خون مرتبطه که همگی به سالم نگه داشتن شریان‌ها کمک میکنه. در مقایسه با سایر میوه‌ها مانند انگور، پرتقال و سیب که قند زیادی به نام فروکتوز دارند، انواع توت‌های انتخابی عالی برای مصرف بسیار عالی هستند، زیرا دارای گلیسیمی پایینی هستند، یعنی قند خون رو افزایش نمیدند. شماره 4 مرکبات مملو و از ترکیبات پولوفنلی به نام فلاوونیدها هستند. این بیوفلاوونیدهای مرکبات دارای خواص آنتی اکسیدانی قوی هستند، به این معنی که رادیکال‌های آزاد که باعث استرس اکسیداتیو شده و فرایندهای بیماری رو تحریک می‌کنند رو از بین میبرند. یک مطالعه نشان داد که خوردن یک گرپفروت در روز به میزان قابل توجهی سطح کلسترول و تریگلیسیرید رو در افرادی که به تازگی تحت عمل جراحی‌های بایپاس عروق کرونر قرار گرفتند کاهش داده. غذاهای مرکباتی با قند کمتر بهترین هستند. گرپفروت رو انتخاب کنید و مطمئن شید که با هیچ یک از داروهای شما تداخل نداشته باشه. یا کمی لیمو یا لیمو شیرین رو برای تقویت بیوفلاوونیدها به آب خود اضافه کنید. شماره 5 استفاده روغن زیتون بکر بدون تصفیه شده است. مصرف بیشتر روغن زیتون بکر با کاهش خطر مرگ و حوادث قلبی و عروقی مانند حمله قلبی و سکته مرتبطه. اما چه چیزی روغن زیتون رو متمایز میکنه؟
چون روغن زیتون حاوی یک منبع غنی از اسیدهای چرب تک غیر اشباع و ترکیبات آنتی اکسیدانی پولوفنیله. تحقیقات نشان داده که رژیم‌های غذایی غنی از این اسیدها با افزایش سطح کلسترول خوب و کاهش کلسترول بد مرتبطند. در حالی که پولوفنول‌های روغن زیتون به پلاکت‌ها و جلوگیری از اکسیداسیون کلسترول بد و کاهش فشار خون را انجام میدن، اما همچنین تأثیر مفیدی بر سطح قند خون هم دارند. طبق یک متاآنالیز افرادی که بیشترین روغن زیتون رو مصرف کردند به طور متوسط 16% کاهش خطر ابتلا به دیابت نوع 2 و کاهش هموگلوبین رو داشتند. دوستان اگه تا اینجا یه ویدیو رو پسند کردید لطفاً لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا بکنن، همینطور عضو کانال ما بشید. شماره 6 آووکادو می باشه. آووکادو برای تمیز کردن شریان ها مفیده. آووکادو مانند روغن زیتون بکر تصفیه شده قند خون و بهینه سازی کلسترول رو انجام میده و منبع شگفت انگیزی از فیبره. حدود 6.5 گرم در هر نصف آووکادو وجود داره. یک مطالعه اخیر همچنین نشان داد که خوردن یک آووکادو در روز با کاهش کلسترول بد مرتبطه. شماره 7 حبوباته. اگه میل شما برای خوردن غذاهایی که حاوی کربوهیدرات بالا هستش، میتونید اونها رو با حبوبات مانند لوبیا، نخود، عدس جایگزین کنید. زیرا دوز زیادی از فیبر از جمله فیبر محلول دارن که میتونن با کاهش کلسترول بد از تصلب شرايين جلوگیری کنن. حتی یک وعده لوبیا در روز با کاهش قابل توجهی کلسترول بد مرتبط بوده. انجمن دیابت امریکا اعلام کرد که لوبیاها از نظر شاخص گلیسمی نسبت پایینی دارند، به این معنی که قند خون رو افزایش نمیدن، حتی اگه حاوی مقدار کربوهیدرات باشن. با این حال در میان افراد خاص حبوبات ممکنه قند خون رو افزایش بده، به ویژه با عدس. زیرا این میتونه به ویژه برای افراد پیش دیابتی مشکل ساز بشه. حبوبات با منبع چربی و یا پروتئین میتونه پتانسیل افزایش قند خون رو کاهش بده. شماره 8 گوجه فرنگیه. گوجه فرنگی به ویژه گوجه فرنگی پخته شده و سس گوجه فرنگی منبع عالی لیکوپینه، یک ترکیب گیاهی قدرتمند که مسئول رنگ قرمز گوجه فرنگی است و با افزایش کلسترول خوب مرتبطه. در یک مطالعه افرادی که رژیم غذایی غنی از لیکوپین حاصل از محصولات گوجه فرنگی مصرف می‌کردند 17 تا 26% کمتر در معرض ابتلا به بیماری قلبی بودند. نکته مهم این که چربی جذب لیکوپین بدن رو افزایش میده. بنابراین حتما روغن زیتون رو به سس پاستا اضافه کنید. شماره 9 سبزیجات آلیوم می باشه. مصرف بیشتر سبزیجات آلیوم و سبزیجات چلی پایی که در زیر به اون خواهیم پرداخت در واقع با کاهش خطر مرگ ناشی از بیماری عروقی قلبی مرتبط هستند. سبزیجات آلیوم مانند سیر، پیاز، تره، پیازچه و موسی همگی سرشار از ترکیبات آرگوناسولفور هستند که بر اساس مطالعات متعدد به کاهش خطر فشار خون، کلسترول، التهاب و تجمع پلاکت کمک میکنه که همگی برای حفظ سلامت بدن بسیار مفیدند. شماره 10 سبزیجات چلی پایی است. سبزیجات چلی پایی مانند بروکلی، گل کلم بروکسل حاوی ترکیبی به نام آرگوناسولفور هستند و خطر مرگ ناشی از تصلب شرايين رو کاهش میدن. شماره 11 گردوه. آجیل منبع خوبی از پروتئین، فیبر و چربیای خوبه. مصرف منظم آجیل به کاهش خطر کلی بیماری‌های قلبی عروقی و بیماری‌های عروق کرونل قلب همراهه. در بین تمام مغزها گردو حاوی بالاترین سطح امگا 3 گیاهی است که برای سلامت قلب بسیار مفیده. شماره 12 چغندره. می‌کنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا کنن. همینطور عضو کانال ما بشید و فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.